در آن ساعت که دلگیرم کجای مادر پیرم؟ بیا بین مای تدبیرم که در گرداب تقدیرم. سرم خواهد نوازش های دستان تو را امروز، دلم خواهد نگاه گرم چشمان تو را امروز، دلم خواهد دعایت را، دو دستت را چو دو بال پرستوها به سوی قبله بگشاده، خدا را از فلک ها بر زمین خوانده، گسیلم کرده ای بر راه های دور، سپس از پشت من بگریسته ای در خود فرو مانده. چی میپرسی؟ تو از من بیشتر میدانی دنیا را و قسمت را، تو از من بیشتر میدانی شام و صبح دولت را، ولی من هر قدر از حکمت دنیا سبق خواندم، کتاب کهنه و نو را چو بالین زیر سر ماندم. فزون از تو جهان و زندگانی را ندانستم، کشش های زمین و آسمانی را ندانستم که در 100 سالگی هم باز همچون کودکی پرپیچ خواهم مرد. ندانستم که بعد شیر پاکی تو فقط افسوس خواهم خورد، فقط افسوس خواهم خورد.